میکنیم مسجد شریف حضرت ابا عبدالله به محضر مولامون سلام میدیم و انشالله دلخوشیم که فطرس سلام ما رو به محضر حضرت برسونه. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائک علیک منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار ولا جعله الله آخر العهد منی بزیارتک. السلام علی الحسین هر جا ایستادی مشتتو بیار بالا. خواهیم چند تا لبیک یا حسین بگیم دلمون آسمانی بشه. هر جایی هستی خواهران بزرگوار لبیک یا زینب میگن، برادران عزیزمون لبیک یا حسین. آماده هستی؟ مشتتو گره کن بالای سره. در شب ولادت مولامون حضرت بقیت الله الاعظم سلام و درود ما و تجدید بیعت ما با خون حضرت حسین. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا زینب، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا زینب، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک یا زینب. هر جایی هستی این مشتا بالا باشه. تجدید بیعت با مولامون آقامون منجی عالم بشریت قدس عالم امکان یوسف مصر جان بقیت الله الاعظم. همه با هم لبیک یا مهدی، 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 لبیک یا مهدی. همینطور که گفتیم فرج مولامون از خدا خواستیم. یا حجت ابن الحسن عجل علی ظهوره، یا حجت ابن الحسن، عجل علی ظهوره، یا حجت ابن الحسن، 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 حسن نشی یا حجت ابن الحسن، عجل علی ظهوره، یا حجت ابن الحسن، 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 یا حجت ابن الحسن. اللهم عجل ولیک الفرج، اللهم عجل ولیک الفرج.